درود دوستان، وقتتون بخیر. افسانه‌ای که میخوام براتون نقل کنم افسانه کم عقل و خوشبخت از افسانه‌های قدیم ایرانی هست که چاشنی طنز داره و حالتون رو کمی بهتر میکنه. اگه حالتون بهتر شد حتما ما رو لایک و سابسکرایب بفرمایید. ممنون. در عهد قدیم در یک شهر خیلی خیلی دور جوانی بود زرنگ و باهوش به اسم چراغ که میخواست زن بگیرد. مادرش چندین ماه از این خانه به آن خانه رفت تا عاقبت دختری را دید و پسندید و به چراغ خبر داد که زنی برایش پیدا کرده که در خوشگلی و کم عقلی نظیر ندارد. چراغ گفت من زن کم عقل نمیخوام. مادرش گفت کم عقلیش را به خوشگلی او ببخش وانگهی. از قدیم گفتند هر که عقلش کم باشد شانسش زیاد است. چراغ هم قبول کرد و آن دو را برای هم عقد بستند و چون خانه عروس خانم خیلی خیلی بزرگ و جادار بود قرار شد که داماد با خانواده عروس زندگی کند. اما داماد غافل از آن بود که نه تنها زنش زبرجد از نعمت عقل بی بهره است، در آن خانواده آدم عاقل پیدا نمی شود. روزی که قرار بود چراغ اساسش را بردارد و به خانه عروس برود، مادر زبرجد به دخترش گفت که بلند شو برو حیاط را خوب جارو کن که وقتی داماد آمد همه جا پاک و پاکیزه باشد. زبرجد از جا بلند شد و اره و تیشه را برداشت و برد تا حیاط را با آنها جارو کند. اما هرچه اره و تیشه را کف حیاط می کشید بیفایده بود و حیاط تر و تمیز نمی شد. ساعتی نگذشت که خسته شد و گوشه‌ای نشست و اشک از چشمش سرازیر شد و با صدای بلند می گفت اره و تیشه که عیب ندارند، پس چرا حیاط را جارو نمی کنند؟ بز شاخ بلندی که در گوشه حیاط بسته بودند بعبع کرد. زبرجد سرش را بلند کرد و گفت همین را کم داشتم که این بز بد ترکیب هم مسخرم کند. راستی اگر آقا بزه به شوهرم بگوید که من نتوانستم حیاط را جارو کنم و آبرویم را بریزد چه کار کنم؟ چه خاکی به سرم بریزم؟ با غصه و ناراحتی رفت کنار آقا بزه و گردنبند مرواریدش را به شاخهای بلند آقا بزه آویزان کرد و گفت این گردنبند مال تو، به شرطی که به شوهرم چیزی نگویی. آقا بزه بعبع کرد و دیگر چیزی نگفت و زبرجد خوشحال شد. اما تا آنکه مادر زبرجد به حیاط آمد و دخترش را صدا زد، زبرجد داستان را برای او گفت. مادر آقا بزه را نوازش کرد و گفت آقا بزه مبادا به داماد من چیزی بگویی. صبر کن تا بروم لباس گلی رنگم را برای تو بیاورم. اما باید قول بدهی که این راز را به کسی نگویی. و دوید و رفت و لباس گلی رنگش را آورد و روی بز انداخت و دو آستینش را زیر شکم او گره زد. در این وقت چراغ وارد خانه شد و مادر و دختر را در حیاط دید. جلوتر آمد و آقا بزه را دید که گردنبند مروارید به شاخش آویزان شده بود و لباس گلی رنگ پوشیده بود. از مادر و دختر پرسید این چه مسخره بازی است؟ تا مادر و دختر آمدند او جواب بدهند، برادر زبرجد که 10-12 سال داشت از گوشه بیرون دوید و گفت این آقا بزه را من خوب میشناسم، میدانم که راز خواهرم رو بروز میدی و آبروی اونو میبره. و چند قدم رفت عقب و دوید جلو و پرید روی آقا بزه سوار شد. آقا بزه وحشت کرد و این طرف آن طرف دوید و برادر زبرجد را پرت کرد روی زمین. چراغ مات و مبهوت شده بود. مادر زبرجد آهسته در گوش او گفت قضیه خیلی مهم است. زبرجد با تیشه اره میخواسته حیاط را جارو کند. آقا بزه او را دیده و میترسم رازش را فاش کند. چراغ نزدیک بود عقلش را از دست بدهد. مادرش گفته بود که زبرجد کم عقل است و حالا میدید که اعضای خانوادهش از او دست کم ندارند.
و او باید میان دیوانگان زندگی کند و ترسید که اگر در آنجا بماند این خانواده 1000 جور بلا سر او بیاورند. ناچار بیان که حرفی بزند از آن خانه بیرون دوید و سر به صحرا گذاشت و رفت و رفت و رفت تا هوا تاریک شد. شب را در گوشه‌ای به صبح رساند و صبح دوباره راه افتاد و رفت تا به روستایی رسید و دید که یک عده پا میکوبند و دست میزنند و عروس خانم قد بلندی را به خانه داماد میبرند. اما یک دفعه همه چیز عوض شد. آنها 2 دسته شدند و هر دسته توی سر و مغز دسته دیگری میکوبیدند. جلو رفت و پرسید که جنگ و دعوا بر سر چیست؟ گفتند عروس خانم خیلی قدش بلند است و از در خانه تو نمی رود. یک دسته میگویند باید سر عروس خانم را برید و دسته دیگر میگویند پاهایش را از زانو قطع کرد تا قدش کوتاه‌تر شود و بتواند از در خانه داماد تو برود. و علت 2 دستگی و زد و خورد همین است. چراغ گفت اگر 100 سکه طلا به من بدهید کاری میکنم که عروس خانم با روی خوش و لب خندان وارد خانه داماد شود، بی آنکه مجبور باشید سرش را ببرید یا پایش را از زانو قطع کنید. همراهان عروس دست از کتککاری یا دعوا برداشتند و هر کدام 1 سکه طلا از جیب درآوردند و روی هم گذاشتند تا 100 سکه شد. چراغ 100 سکه طلا را توی کیسه ای ریخت و رفت کنار عروس خانم ایستاد و سرش را با 2 دست گرفت و خم کرد و به این ترتیب راحت و بی درد سر وارد خانه داماد شد. همراهان عروس با تعجب و تحسین به او نگاه می‌کردند و به همدیگر می‌گفتند که از او عاقل‌تر در دنیا پیدا نمی‌شود. چراغ کیسه پر از سکه را برداشت و به راه افتاد. در این فکر بود که در این دنیای بزرگ آدم‌های ابله و بی‌عقل کم نیستند و چه بهتر که برگردد و با زن خودش کنار بیاید. پس منزل به منزل طی می‌کرد و روز به روز به شهر آبادی خودش نزدیکتر می‌شد. یک روز در یک آبادی سر راه عده زیادی را دید که از هر طرف فرار می‌کردند و فریاد می‌کشیدند. سر راهشان را گرفت و پرسید از چه چیز فرار می‌کنند؟ گفتند در اطراف چایی که از آن آب می‌خوردیم زمین کثیف و آلوده شده، مثل اینکه دور تا دور آن را زهر پاشیدند. نزدیک شدن به چاه همان و بیمار شدن و مردن همان. چراغ سر چاه رفت و درست نگاه کرد. نزدیک لبه چاه چند رگ سفید رنگ به چشم می‌خورد که ظاهراً چیزی نبود جز شوره یا آهک. چراغ لبخندی زد و چند نفر که دور او جمع شده بودند خواست که یک بیل به او بدهند. یک نفر رفت و یک بیل آورد و به دست او داد. چراغ با بیل شوره آهک و چیزهای دیگر را ذره ذره برداشت و به جای دورتری برد و در یک گودال ریخت. بعد از نیم ساعت اطراف چاه پاک و پاکیزه شد و دیگر از آن رگه‌های سفید اثری نبود. فراری‌های وحشت زده وقتی خبر را شنیدند برگشتند و دور او جمع شدند و به نجات دهنده عاقل و بیمانندشان آفرین‌ها گفتند. چراغ بیل را به صاحب آن داد و راهش را گرفت که برود، اما مردم آبادی خدمت او را بی ارج نگذاشتند و هر کس از میان جمع سکه طلا یا نقره‌ای به او داد. چراغ سکه را گرفت و توی کیسه ریخت از آنجا دور شد و با خودش می گفت باید هرچه زودتر نزد زن عزیز و کم عقلم برگردم. در این دنیا که آدم‌های کم عقل فراوانند نباید زبرجد خوشگل را تنها بگذارم و در بیابان‌ها ویلان و سرگردان باشم. چراغ با یک کیسه پر از طلا و نقره به راه افتاد و 7 شب و 7 روز در کوه و بیابان راه رفت، اما هنوز از شهر و دیارش دور بود. روزی از روزها خسته و درمانده کنار چشمه‌ای نشست تا دست و صورتش را بشوید.
در آب صورت زنی را دید. رویش را برگرداند و آن زن را دید که کوزه بر دوش بالای سر او ایستاده. از زن پرسید که هستی و اینجا کجاست؟ زن گفت خدمتکارم و در خانه ثروتمندان خدمت می کنم. و آن وقت زن از نام و نشان چراغ پرسید. چراغ که خسته بی‌حوصله بود گفت میخواهی چه کاره باشم؟ من دربانم، دربان جهنم. زن خدمتکار با خوشحالی گفت پس تو دربان جهنم هستی؟ بیا همراه من، بانوی من باید تو را ببیند. چراغ همراه او به خانه بزرگی رفت که در همان نزدیکی بود. زن خدمتکار به بانوی خانه گفت که دربان جهنم را پیدا کردم و آوردم. بانوی خانه خوشحال شد و به چراغ گفت خواست خدا بود که تو را پیدا کردم. شوهر اول من بازرگان بود و چند ماه پیش مرد و ثروت زیادی برای من گذاشت. من 100 سکه طلا را به تو که دربان جهنم هستی میدم که به دست او برسانی. چندین بار در خواب دیدم که او را به جهنم بردند، چون 100 سکه به یک نفر بدهکار بودی و بدهیش را نپرداخته و به همین علت در جهنم شب و روز به او شلاق میزنند. چراغ 100 سکه طلا را از بانوی ثروتمند و کم عقل گرفت و گفت بانوی محترم، این خدمت ناقابل را زود و سریع انجام میدم و کاری میکنم که دیگر شلاقش نزنند. اما از شما خواهشی دارم. به استبلبان خود دستور بدهید که یک اسب به من بدهد که زودتر خودم را به جهنم برسانم و شوهر مرحومتان را هرچه زودتر از شلاق خوردن نجات بدم. بانوی ثروتمند به خدمتکار گفت که فوراً به استبلبان بگوید که یک اسب زین کرده به دربان جهنم بدهد که زودتر به مقصد برسد. 1 ساعت بعد چراغ با چند کیسه پر از طلا و نقره سوار بر یک اسب سفید شد و به تاخت از آنجا دور شد. اما آن زن بعد از مرگ شوهرش به یک نفر به نام عسکر شوهر کرده بود. عسکر وقتی آن روز به خانه رسید و داستان دربان جهنم را از همسر خود شنید، فریادش در آمد که ای زن، این چه کاری بود که کردی؟ این مرد یک آدم دزد و حقه باز بوده و سکه های طلا و اسب سفید را گرفتی و فرار کرده. من باید این آدم حقه باز و کلاهبردار را پیدا کنم و حقش را کف دستش بگذارم. عسکر که به خاطر پول و ثروت این زن با او ازدواج کرده بود، سوار یک اسب قهوه‌ای رنگ شد و به تاخت رفت که چراغ را پیدا کند. و اما بشنوید از چراغ که بعد از چند ساعت تاخت و تاز رسید به یک آسیاب و اسب سفید را به درخت انجیری که نزدیک آسیاب بود بست و نگاهی به بیابان پشت سرش کرد و گرد و غباری را از دور دید. فهمید که شوهران بانوی ثروتمند به تعقیب او آمده است و به زودی به او میرسد. اما چنان خسته بود که طاقت فرار نداشت. وارد آسیاب شد. از آسیابان که مشغول جابجا کردن کیسه های گندم بود پرسید تو همان آسیابانی هستی که گندم نانواخانه قصر پادشاه را آرد میکنی؟ آسیابان کیسه گندمی را که بغل کرده بود به زمین گذاشت و عرق پیشانیش را پاک کرد و جلوتر آمد و گفت من همانم که تو میگویی. چراغ سرش را تکان داد و گفت معلوم می شود از هیچ کجا خبر نداری. نانی که برای پادشاه پختند پر از شن بودی و دندان پادشاه شکستی و همه تقصیر را به گردن تو گذاشتند. پادشاه هم دستور داده تو را به همین درخت انجیری که نزدیک آسیاست دار بزنند. اما من که از نگهبانان قصر پادشاه هم دلم برای بیگناهی تو سوخته و آمدم که تو را نجات بدم. آسیابان با ترس و لرز روی پای چراغ افتاد و گفت هر کاری که بگویی میکنم. چراغ گفت لباست را در بیار و به من بده. وقتی سربازان پادشاه رسیدند با آنها میگویم که آسیابان من هستم و با زبان راضیشان میکنم که از کشتن آسیابان بیگناه صرف نظر کنم. آسیابان لباسش را درآورد. چراغ لباس او را پوشید و با آسیابان گفت که به زیر زمین آسیاب برود و در آنجا پنهان شود.
1 ساعت بعد اسکر شوهر آن بانوی ثروتمند رسید به آسیاب و اسب سفید را دید و اسبش را در کنار او به درخت انجیر بست و وارد آسیاب شد. بعد چراغ که لباس آسیابان را پوشیدی و کیسه های گندم را از این طرف و آن طرف می‌برد پرسید: تو 1 نفر را ندیدی که با اسب سفید به اینجا آمده باشد؟ چراغ گفت: من هیچ کس را ندیدم. اسکر سر او فریاد کشید: دروغ نگو، اسب سفید همین از سایه جلوی آسیاب توست. چراغ جلوتر رفت و آهسته در گوش او گفت: از من نشنیده بگیر، آن مرد توی زیرزمین پنهان شده. از پلکان باریک پنهان برو تا آن مرد را پیدا کنی. اسکر وارد زیرزمین شد و چراغ در زیرزمین را از بیرون قفل کرد و از آسیاب بیرون دوید و سوار اسب سفید شد و اسب قهوه‌ای رنگ اسکر را همراه برد و در بیابان رها کرد و خودش با اسب سفید به تاخت از آنجا دور شد. و اما اسکر بیخبر از همه جا در زیر زمین آسیابان بینوا را دید و گریبانش را گرفت و با مشت توی سر او میکوفت و هرچه آسیابان فریاد میزد و میگفت: تقصیر من نبود که دندان پادشاه شکسته. اسکر او را کتک میزد و میگفت: حق باز، دست از این مزخرف گویی ها بردار. تو به زن من گفتی که دربان جهنم هستی و پولهای او را گرفتی که در جهنم به شوهر اولش برسانی. آسیابان بیچاره مرتبا قسم میخورد که نه زن او را دیده و نه پولی از او گرفته و نه به کسی گفته که دربان جهنم است. عاقبت بعد از چند دقیقه کشمکش و زد و خورد هر دو فهمیدند که چراغ چه کلاه گشادی سر آنها گذاشته است. آن وقت به کمک همدیگر در زیرزمین را شکستند و بیرون آمدند و دیدند که نه از اسب‌ها اثری هست و نه از دربان جهنم. و اما چراغ با کیسه‌های پر از طلا و نقره سوار بر اسب قهوه‌ای رنگ به تاخت می‌رفت. 1 شب و 2 روز بعد رسید به خانه و زن خوشگل و کم عقل و مادر و برادر او را صدا زد و گفت: من آمدم که با شما زندگی کنم. در این سیر و سفر متوجه شدم به هر کجا که روی آسمان همین رنگ است. آدم‌های کم عقل و ابله در این دنیا زیادند و تازه هر کس کم عقل تر باشد هم شانسش بیشتر است و هم قصه چیزی را نمیخورد و راحت تر زندگی میکند. قول میدم که از این به بعد از کم عقلی زبرجد و خانوادی او جلوی دیگران خجالت نکشم، بلکه سرم را بالا نگه دارم و بگویم که افتخار میکنم که چنین زن کم عقل و نازنینی دارم. و بعد از این سخنرانی کوتاه زبرجد گفت: من به شهر میروم و شب برمیگردم. شام مفصلی آماده کن که خیلی وقت از غذای خوب و خوشمزه نخوردم. میخواهم امشب یک جشن درست حسابی بگیرم. چراغ سوار اسب سفید شد و به شهر رفت و زبرجد دلش پر از غم و غصه شد و رفت و در کنار چایی که در وسط حیاط بود نشست و با خودش میگفت: حالا چه کنم؟ من که حتی بلد نیستم یک تخم مرغ را آب پز کنم، چطور برای شوهرم شام خوب و خوشمزه بپزم؟ زبرجد عزا گرفته بود که چه خاکی به سرش بریزد که از ته چاه صدای قورباغه‌ای بلند شد. زبرجد سرش را در چاه برد و گفت: قورباغه عزیز و مهربان، تو میخواهی در پختن غذا به من کمک کنی؟ سپاسگزارم. و باز صدای قورباغه از ته چاه بلند شد. زبرجد سرش را توی چاه برد و گفت: همین از سایه میروم و برنج و روغن و گوشت میآورم و میدهم به تو که غذا را آماده کنی. شب که شوهرم آمد میآیم و غذای پخته آماده را از تو میگیرم و میبرم. حواست را جمع کن که غذا باید خوب و خوشمزه باشد. شوهرم خیلی ایرادگیر و خوش سلیقه است. و باز قورباغه از ته چاه صدایش بلند شد و زبرجد مطمئن شد که قورباغه بهترین غذا را درست می کند.
با خیال آسوده به آشپزخانه رفت و مقدار زیادی برنج و گوشت و روغن را در یک قابلمه بزرگ روی هم ریخت و آورد و قابلمه را انداخت توی چاه و با دل خوش رفت و بهترین لباسش را پوشید و هرچه زر و زیور داشت به خودش آویخت و بالای اتاق روی مخده نشست و منتظر شوهر خود شد. وقتی چراغ به خانه آمد و از زنش پرسید که چرا سفره را نینداختی و غذا را آماده نکرده، زبرجد داستان گفتگوی دوستانش را با قورباغه تیچا با آب و تاب شرح داد و چراغ بی آنکه به روی خودش بیاورده او را ملامت کند گفت: قصه نخور عزیزم، کاری با آن قورباغه نداشته باش، بگذار آن غذا را درست کند و خودش بخورد. فقط تو سفره را پهن کن تا بروم از بازارچه چند دست چلو کباب و چند جور نوشیدنی و چیزهای دیگر بخرم و بیاورم. اما زبرجد زیر بار نرفت و دست شوهرش را گرفت و سر چاه برد و چند بار قورباغه را صدا زد ولی صدایی نشنید. به شوهرش گفت: حتما قورباغه غذا را آماده کرده، باید بروم ته چاه. و دستش را به دیوارهای دو طرف چاه گرفت و پایین رفت تا رسید به آب و دستش را توی آب برد و آجر بزرگی پیدا کرد و بیرون آورد و چاه بالا آمد و آجر را به شوهرش نشان داد و گفت: قورباغه حقه‌باز سر من کلاه گذاشته، غذا را درست نکرده. من هم این آجر را که قورباغه روی آن می نشیند از ته چاه بیرون آوردم که از او انتقام بکشم. چراغ به آجر نگاهی انداخت و دید که یک شمش طلاست. به زبرجد گفت: این آجر را بگیر تا من بروم به بازار و زود برگردم. و رفت و بعد از ساعتی با انواع خوردنی ها و نوشیدنی ها باز آمد و همه سر سفره نشستند و همه خوش و خرم و سرحال بودند. چراغ از همه‌شان خوشحالتر بود. روز به روز بیشتر متوجه می شد که آدم های کم عقل چقدر شانس دارند و حتی زن کم عقل او از ته چاه شمش طلا در می آورد. از آن روز به بعد در خانه آنها شور بود و شادی بود و جشن و چراغ میخورد و میخوابید و هر وقت از خانه بیرون میرفت به زبرجد سفارش میکرد که مواظب باشد و در خانه را به روی کسی باز نکند. تا اینکه یک روز فروشنده دوره‌گردی که آب نبات و خروس قندی میفروخت به کوچه آنها آمد و چند بار تا ته کوچه رفت و داد میزد: آی نان قندی داریم، خروس قندی داریم، آب نبات‌های خوشمزه داریم. زبرجد به هوس افتاد و رفت در را باز کرد و فروشنده دوره‌گرد را صدا زد. فروشنده که در نگاه اول متوجه شده بود با چه آدم کم عقلی سر و کار دارد، هرچه آب نبات و خروس قندی داشت به زبرجد داد. زبرجد که ذوق زده شده بود دوید و رفت شمش طلا و هرچه سکه طلا و نقره و چیزهای قیمتی داشت آورد و گفت: اینها بس است یا باز هم باید چیزی بدهم؟ فروشنده دوره‌گرد گفت: بس است و گنج باد آورده را توی کیسه ریخت و به راه افتاد و مثل باد از آن حدود دور شد و دیگر هیچ کس سایه او را در آن اطراف ندید. وقتی چراغ به خانه آمد و فهمید که زبرجد چه دست گلی به آب داده، نزدیک بود دیوانه شود و زن خوشگل و کم عقلش را با دستهای خود خفه کند. ولی جلوی خود را گرفت و او را از خانه بیرون کرد و گفت: به هر جهنم دره‌ای که دلت می‌خواهد برو که چشمم به روی تو نیفتد. زبرجد با ناله سر به بیابان گذاشت و رفت تا رسید به یک ویرانه. قصه دار روی سنگی نشست. کلاغه آمد و نزدیک او نشست و قارقار کرد. زبرجد خوشحال شد و گفت: کلاغه، شوهرم تو را فرستاده، پیغام داده به خانه برگردم. میدانستم که پشیمان می شود. چند دقیقه بعد کبوتری آمد و نزدیک زبرجد نشست و بغبغو کرد. زبرجد خوشحالتر شد و گفت: کفتره، شوهرم تو را فرستاده، پیغام داده به خانه برگردم. میدانستم که پشیمان می شود، اما من خیلی خستم. پای پیاده که نمی توانم به خانه برگردم.
از قضای روزگار چند شتر که بارشان طلا و جواهر بود از آن حدود می‌گذشتند. یکی از شترها از کاروان فرار کرد و به آن طرف آمد و در کنار ویرانه ایستاد. زبرجد با خوشحالی نزدیک او رفت و گفت: میدانستم که شوهرم تو را دنبال من میفرستد. حالا باید هرچه زودتر حرکت کنیم که پیش از تاریک شدن هوا به خانه برسیم. و سوار شتر شد و به طرف خانه به راه افتاد. هوا تاریک نشده بود که به خانه رسید. چراغ از خانه بیرون دوید. وقتی زبرجد را سوار شتر دید میخواست داد و بیداد کند که دستش به بار شتر خورد و دید که بار آن جواهر و طلاست. داد و بیداد را فراموش کرد و با خوشحالی گفت: زن عزیزم، مرا ببخش. غلط کردم که با تو دعوا کردم. هر کاری که تا حالا کردی خوب و درست بوده. حالا زودتر بیا پایین که شتر را با بارش به خانه ببریم. و شتر را به خانه برد و بارش را پایین آورد و دور از چشم زبرجد کیسه های پر از طلا و جواهر را در گوشه‌ای پنهان کرد و شبانه سر شتر را برید و گوشتش را تکه تکه کرد. و از آن به بعد چراغ آنقدر خوشحال و شنگول بود که موقع راه رفتن بشکن میزد و میرقصید و هر وقت که زن کم عقلش را میدید میگفت: فدایت بشوم. پادشاه هم زنی به خوبی تو ندارد. و اما پادشاه وقتی از گم شدن شتری که بارش جواهر طلا بود با خبر شد چنان غضبناک شد که گفت: اگر تا 1 هفته آن شتر را با بارش پیدا نکنند همه مسئولین حادثه را به دست جلاد خواهد سپرد. و مسئولان هم قول دادند که شتر را با بارش پیدا کنند. برای این منظور همه شهرها و آبادی‌های اطراف را زیر نظر گرفتند تا اینکه یکی از جاسوسان خبر داد که شبی از شبها شتری را جلوی خانه چراغ دیده. مأمورین پادشاه آمدند و چراغ را گرفتند و به دربار بردند و چندین ساعت کتکش زدند و تهدیدش کردند، اما او چیزی بروز نمیداد. زبرجد وقتی شنید که شوهرش را به دربار بردند به قصر پادشاه رفت. نگهبانان قصر به وزیر اعظم خبر دادند که زن چراغ دنبال او آمده. و ظاهراً وقتی خداوند عقل و هوش را بین بندگانش تقسیم می‌کرده به او چیزی نرسیده. وزیر از این خبر خوشحال شد و زبرجد را نزد پادشاه برد و قضیه را آهسته در گوش پادشاه گفت و اجازه خواست که خود او بازجویی از این زن کم عقل را شروع کند. به دستور او چراغ را با زبرجد به حضور پادشاه بردند. زبرجد وقتی متوجه شد که چراغ چه حال زاری دارد فریاد کشید که: چه کسی جرأت کرده شوهر بیچاره مرا اذیت کند؟ او بهترین مرد عالم است. 1 مویش را با 100 تا پادشاه عوض نمی کنم. پادشاه و وزیر اعظم خندیدند. وزیر اعظم گفت: بانوی محترم، اگر راست و درست به ما جواب بدهی تو و شوهرت را آزاد می کنیم که به خانه تان بروید. سؤال ما خیلی ساده است. تو در این چند روزه شتر گم شدی و سرگردانی را ندیده ای؟ چراغ از ترس آنکه زن کم عقلش قضیه را بروز بدهد جلو رفت و گفت: قربانت گردم، با او کاری نداشته باشید. زن من عقل ندارد و حرف حساب سرش نمی شود. اما زبرجد جلوتر رفت و گفت: این شوهر من فقط 1 عیب دارد که نمیگذارد من حرف بزنم. وزیر گفت: بانوی محترم، اینجا دربار پادشاه هست و میتوانی حرفت را بزنی. بگو که آن شتر فراری را دیده ای یا نه؟ زبرجد گفت: من آن شتر را دیدم. چراغ دست و پایش را گم کرده بود ولی نمیتوانست جلوی زبان زنش را بگیرد. وزیر موقع را مناسب دید و گفت: بانوی محترم، حالا حواست را جمع کن و بگو کی آن شتر را دیده ای؟ کجا شتر را دیده ای؟ چه روزی شتر را دیده ای؟ زبرجد گفت: روزی آن شتر را دیدم که آب نبات فروش دم خانه ما آمد، به من نان شیرینی و خروس قندی داد.
من هم رفتم و یک شمش طلا و هرچه علنگو و دستبند طلا داشتم آوردم و به او دادم و همه آب نباتهایش را خریدم. راستی که چه آدم خوبی بود، همه آب نباتهایش را به من داد و بقیه پولش را نگرفت. پادشاه و وزیر به خنده افتادند. پادشاه به وزیر گفت من خیلی گرسنه‌ام، باید بروم و چیزی بخورم. این زن و شوهر را آزاد کن که بروند. من دلم به حال این شوهر بیچاره میسوزد که باید همچه زن کم عقلی را تحمل کند. ضمناً از آنها دلجویی کن، یک کیسه پر از طلا و جواهر به آنها بده که بروند و راحت و آسوده زندگی کنند. وزیر هم چاره‌ای نداشت، دستور داد که کیسه پر از طلا و جواهر به آنها بدهند و از آنها عذرخواهی کنند و یک اسب سفید و یک اسب سیاه به آنها بدهند که سواره بروند و زودتر به خانه خودشان برسند. از آن به بعد چراغ و زبرجد به خوبی و خوشی زندگی کردند و صاحب 7 پسر و 7 دختر شدند که همه آنها خوشبختانه از نعمت عقل بی بهره بودند و عمرشان را به خوبی و خوشی گذراندند و چراغ و زبرجد خوشحال بودند که چنین فرزندان کم عقل و خوششانسی دارند.